هم به شما نشون میدیم به صورت منسجم و یکجا جمع میشن. بعد از اینکه شما از فلز رسوب دهنده مورد نظر استفاده کردین، ترجیحاً متابیسولفید سدیم باشه، میاد و ترکیب نصف آب مقطر و نصف اسید هیدروکلوریک به تیزابی که رسوب دادین اضافه میکنید و میذارید تحت دمای 90 درجه و شروع میکنه محلولتون به آرام از بالا شفاف شدن و ناخالصی از بین میره و بعد از گذشتن یک تایمی طلا به صورت منسجم در ته بشر مورد نظرتون جمع میشه. نکته مورد نظر، دما رو در 90 درجه، یعنی دیگه به حالت جوشش نذارید، 90 درجه کافی هست. بعد از یه مدتی میبینید که رنگ محلولتون برگشته و طلا در ته بشر جمع شده. و برای اینکه کار خالص سازیتون بیشتر دقیق تر انجام بشه، میتونید محلولتون رو دوباره همین کار انجام بدید، یعنی دوباره از محلول آب و اسید هیدروکلوریک استفاده کنید و به رسوبتون اضافه کنید. بله، طلا در ته بشرتون جمع شده. دوباره از ترکیب آب و اسید هیدروکلوریک استفاده کنید و بذارید تو دمای همون دمای 90 و این بار مشاهده میکنید که رنگ محلول دیگه آنچنان تغییری نخواهد کرد، یعنی در واقع رنگ خود آب و اسید هیدروکلوریک است. بعد گذشته 5 دقیقه 6 دقیقه، تایم زیادی نمیخواد به قولی بذارید، طلای شما خالص شده و رسوب دیگه نیازی به فیلتر نداره، یعنی دیگه از شر کاغذ صافی و ذوب این در بوته که برای شما بعضی کار سخت هست دیگه خلاص میشید. ممنونم از شما، لطفا ما رو فالو کنید و ما رو حمایت کنید.